کارن مگه من چیکار کردم عزیزم؟ لطفاً جواب بده. تو جواب تلفن رو بده دیگه. ای بابا. مامان زردچوبه رو پیدا نمی‌کنم. آره تموم شده بود. اما دیروز که بلقیس رو رسوندم گرفتم بیرون گذاشتم. بردار بیار. عشق من کجا میری ها؟ تو چجوری اومدی اینجا؟ اومدم ببینمت. مگه دیوونه شدی؟ مامانم خونه است. مامان خونه است؟ خب برم ببینمشون. فاد مامانم الان میاد بیرون. خب بذار بیاد چی میشه؟ مگه برات فرق میکنه؟ پس با هم دیگه بریم بیرون. اذیتم نکن. برو از اینجا برو. باشه بشین. آها بشین. آخه خواهشاً حرفمو گوش کن. مامان هر لحظه ممکنه بیاد بیرون. ببخشید من دیروز انقدر خواهش تمنا کردم تو حرفمو گوش دادی؟ منم قبول نمیکنم. کارن دارم میان مامان. کارن زردچوبه رو بیار. باشه مامان جون الان میام. اومدم. فؤاد پاشو از اینجا برو. تو نه، چه نه، دیوونه شدی؟ نه. خیلی خوب باشه. حرفتو قبول میکنم. هر چی تو بگی قبوله. باشه. پیشنهاد خوبیه. قسم میخوری؟ آره قسم. قول؟ باشه قول. پس امشب میای با هم دیگه چای بخوریم؟ چای با هم؟ امشب نه نمیشه. مامان خونه است. چجوری بیام بیرون؟ مگه دیوونه‌ای؟ باشه منم امشب چای نمیخورم. کارن دختر داری باشه چیکار مامان میکنی جون تو؟ برم شلمو از پشت بوم بیارم. الان میام. فؤاد خیلی خوب. باشه بگو. من باهات میام. باشه بهترین هدیه است برام. خیلی خوب. باشه برو دیگه. دو دقیقه برو دیگه زود باش. کارن معلوم نیست این دختر کجا رفته. باید خودم برم ببینم. کارن بفرمایید. کجا رفته بودی؟ ببینم اون شالی که میگفتی کو؟ شال؟ اون شالو آره مامان اونو انداخته بودم روی پشت بوم. بعد یادم رفته بود که قبلا برش داشته بودم. آره کلا یادم رفته بود. درسته که به فؤاد قول دادم اما چطوری برم بیرون؟ مامان اصلا نمیذاره برم بیرون. چی کار کنم؟ اگرم نرم خیلی ناراحت میشه. وقتی من ناراحت میشم اب نداره ولی اگه اون ناراحت بشه هیچ وقت قبول نمیکنه. کارن دخترم نجمه زنگ زد. دخترش تصادف کرده. چطوری؟ نمیدونم بیرون بازی میکرده ماشین زده بهش. زود باش بیا بریم ببینیمش. مامان من چطوری میتونم بیام؟ شما که میدونین چقدر درسام زیاده. همه یک شنبه هم که هدر رفت. من نمیتونم باهاتون بیام. باشه اشکال نداره. من خودم در رو از بیرون قفل میکنم میرم دخترم. من خودم قفل میکنم. شما چرا نگران میشین؟ دختر چطوری قفل میکنی؟ از تو که قفل نمیشه فقط از بیرون میشه. دیروز خراب شده. راستی دخترم امروز غذای چینی پختم. گرمش کن بخور. خیلی خوب. خدافظ. من رفتم. دیر شده. غذا تو بخوری یا